بسم الله الرحمن الرحیم. امروز 25 خرداد 1404 اینجا قلعه شور و سوله‌ای هست که بر اساس اخبار دریافتی متعلق به افرادی هست که بهایی هستن و تجهیزات و ترددهای خاصی در این سوله صورت میگیره. مشکوک تجهیزات خاصی اینجا هست که الان تصویر برداری میکنم از این تجهیزات و